سلام رفقا، امیدوارم که هر جا هستید حال دلتون خوب باشه. SNK هستم و خیلی خوش اومدین به اولین ویدیوی چنل. موضوع ویدیو امروز چیه؟ همونطور که میبینید رو سرور خاورمیانه نیستیم، رو سرور آسیا نیستیم و اومدیم روی سرور آمریکا. اومدیم بهتون آیتمایی که قراره به سرور خودمونم به زودی اضافه بشه و بهتون نشون بدیم و اگه میخواید جمعاتون و هفتگیاتون رو جمع کنید تا برای این آیتما اسپین بزنید و بگیرید و لذتش رو ببرید. اولین آیتمی که میخوایم ببینیم با هم و بررسیش کنیم این پلیور مشکی جذابه که فکر کنم 4مین پلیور بازی میشه. میبینیم که خیلی خفنه، توی همچین سایتی داخل سرور آمریکا هست و فکر نکنم داخل سرور خودمونم به همچین شکلی بیاد و اینطوری هست اینجا که اگه 150 تا اسپین بزنی یک کدوم از اینا رو میده. پلیور مشکی ساده که فکر نکنم بیاد چون که تازه خاص شده بود، احتمال جدیده با یه پلیور دیگه خاص بشه. و 2 تا ست دیگه هم اینجا هست، 3 تا ست هست که شاید امکان داره اینا هم باهاش خاص بشه. این ست هم میبینیم بالا تنش که خیلی خفنه، شلوارش و کفش و موش هم میبینید. اینجا لباس دخترانه همون ستا میبینیم، این هم براتون بذاریم، بالا تنه زیبا، یه شلوار و کفش و موش هم که خیلی خفنه خوده. حالا بریم سراغ آیتم بعدی. آیتم بعدی این سته که لباسش خیلی قشنگه و فکر کنم اینم بیاد چون که داخل سرور آمریکا اومده، به زودی هم داخل سرور خودمون میاد. اینم شلوارش و کفشش و موش. این خدایی ست خفنیه. این کارترم نمیدونم جریانش چیه، فکر کنم داخل سرور خودمون یه همچین کارتی بیاد که مثلا بتونیم باهاش اسپین رایگان بزنیم، مثل ست شیطان که امروز وارد بازی شد. بعدی همین اسکیل یخشه که میبینید خدا وکیلی خیلی زیباست و اسکین داسه، همونطور که میبینیم هم اسکین داسش و تتوش هم میبینیم که خدایی تتوش هم خیلی خفنه. و کارت تغییر اسم، به نظر من این کارت تغییر اسم و این 3 تا لباس رو یه جا داخل سرور ما نمیاره، وارانه انقدر با سرور ما مشکل داره که همه رو اینا رو جدا میاره و 2-3 کیج میخواد خواست. به نظر من لوت باکس رو میبینیم، نه بکه، ببخشید دوستان، بکش رو میبینیم و این هم لوت باکسه که براتون اگه نت ایران یاری کنه که بله. لوت باکسش هم میبینیم که خیلی قشنگ خدایی و این باکس های چرت و پرت دیگه. حالا میایم سراغ سایت بعدی. سایت بعدی چیه؟ سایت تراگون. من حرف نزدم که قشنگ انیمیشنشو ببینید، خدایی اینم خیلی خفنه. اینم خدایی خیلی خفنه، داشتم بهتون میگفتم. بعد این تراگونی که تقریبا فکر کنم 5-6 ماه پیش وارد به گیم شد و اینم AC80 که داخل اینکو اومده بود. بریم اینجا هم چیزای سایتشو ببینیم و این تراگونه که قرار جدید بیاد که خیلی هم خدایی خفنه. انیمیشن شده و بریم بقیه چیزاشو هم ببینیم. این کلا اینکوباتور AC80 هم فکر کنم، چون الان این اینکوباتور اومده، فکر کنم که بعدی گانش یه گان AC80 باشه احتمالا. و این تراگون رو میبینیم، اون هم که نشونتون دادیم و بازم این باکس های دیگه. خب رفقا رسیدیم به بخش ویش لیست و چیزایی هم که قراره جدید بیاد و فکر کنم بشه رایگان یا توی ایونتی میاد و بتونیم بگیریم. و اولین آیتم این اسکین یخ خوشگله و تراگونه که نشونتون دادیم. بعد این دنس میبینید، بعدی این دنسه
که خدا وکیلی همشون هم قشنگن. بعد این لباس خیلی خوشگله، میبینیم با هم لباسش، شلوارش، کفشش و رموش که لباسش هم قشنگه واقعا. بعدی میرسیم به این دوتا ست که با هم میبینیم بالا تنه، شلوار، کفش، ماسک، مو و تتو. بعد ست بعدی بازم لژندریه، لباسش رو میبینیم، شلوارش، کفشش، ماسکش و کلاش. این لباس رو میبینیم که اینم فکر کنم داخل یه سایتی بیاد یا همینطور رایگان به همه بده. لباس بعدی میبینیم با هم لباس بعدی و لباس بعدی. اینا همشون قراره جدید بیاد. حالا از اینجا ببینیم میبینیم که روی همشون نوشته نیو، یعنی قراره، یعنی تازه به سرور آمریکا وارد شده و به سرور ما هم خواهد آمد. بعدی این بندیک طلایی. بچه خبرایی هم در مورد این بندیت طلایی اومده که اگر میخواید بدونید، میگن که در یه سایتی مثل ست لولی قبلی بود که اومده بود، داخل یه مزایده بود، جم میذاشتیم. اینم همونطوریه، اول به اون صورت میاد، بعد داخل یه توکن تاور میاد که میتونیم با 4-5 جم بگیریم. بعدیش هم این چیزیه که وقتی دست بتل یا کرش استارت میکنیم پروفایلمون رو اینطوری نشون میده. بعدی اسکین یخه، این اسکین یخ 3 بعدی که داخلشو این صندوقچه که طلا توش هست رو ببینیم 3 بعدی. میتونیم کنارهاش هم ببینیم که خدا وکیلی اسکین یخش هم خیلی خفن. بعدی این سته که دوباره بهتون نشون بدیم از اینجا، این ست که نیوه، یعنی وارد شده به سرورشون به تازگی و به سرور ما هم وارد خواهد شد. لباس دخترانش اول پسرانش همه جاشو ببینیم. میبینیم بعدی شلوارش، کفشش و موش. لباس دخترونه، لباسش رو میبینیم، شلوارش، کفش و موش. حالا میریم سراغ ست بعدی که این هم فکر کنم داخل یه سایت بیاد. این احتمالش زیاده که رایگان به همه پلیرها داده بشه داخل یک ایونت جدید. اینو میبینیم، بررسی کنیم با هم. بالا تنش که یه ست انیمیه که یه مردم داره بالای قلبشون. شلوارش رو میبینیم، کفش، عینک و موش. حالا لباس دخترونش صورتیه، لباس دخترونش بالا تنش رو میبینیم که خیلی خوشگله مثل بقیه ستا. شلوارش، کفشش و در آخر هم موش. این ستو نمیدونم مخی اینا هم زده نیو، ولی اینا قبلا اومده بود. رفقا رسیدیم به پایان ویدیو. امیدوارم که از این ویدیو نهایت لذت رو برده باشید. اگر میخواید جمعاتون رو جمع کنید برای پلیور مشکی جدید که خیلی خدایی خفنه، یا برای کرمینال جدید که برای گلدن بانده. رفقا امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا یک ویدیوی دیگه، فعلا خدا نگهدار.